خواهش میکنم جناب بیداد تشریف بیارن. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت تمام دوستان. یک غزل مثنوی تقدیمتون میکنم. گیرم گلاب ناب شما اصل غمسر است، گیرم گلاب ناب شما اصل غمسر است، اما چه سود حاصل گلهای پرپر است. گیرم گلاب ناب شما اصل غمسر است، اما چه سود حاصل گلهای پرپر است. شرم از نگاه بلبل بیدل نمی کنید که از هجر گل نوای فغانش به هنجر است. از آن زمان که آینه گردان شب شدید، آینه دل از دم دوران مکدر است. فردایتان چکیده امروز زندگی است، امروزتان تلیعه فردای محشر است. وقتی که تیغ کینه سر عشق را برید، وقتی حدیث درد برایم مکرر است، وقتی ز چنگ شوم زمان مرگ می چکد، وقتی دل سیاه زمین جای گوهر است، وقتی بهار وصله ناجور فصل هاست، وقتی تبر مدافع حق صنوبر است، وقتی به دادگاه عدالت تناب دار بر صدر می نشیند و قاضی و داور است. وقتی تراوت چمن از عشق ابرهاست، وقتی که نقش خون به دل ما مصور است، وقتی که نوح کشتی خود را به خون نشاند، وقتی که مار معجزه یک پیامبر است. وقتی که برخلاف تمام فسانه ها امروز شعله مسلخ سرخ سمندر است، از من مخواه شعر تر ای بی خبر ز درد، شعری که خون از آن نچکد ننگ دفتر است. ما با زبان سرخ و سر سبز آمدیم، تیغ زبان برنده تر از تیغ خنجر است. این تخت پاره ها که به آن چنگ میزنید، تهمانده های زورق بر خون شناور است. حرف جهان مزن که در این عهد بی ثبات، روز نخست موعد مرگت مقرر است. هرگز حدیث درد به پایان نمی رسد، گرچه خطابه یک غزلم رو به آخر است، اما هوای شور رجز در قلم گرفت، سردار مثنوی به کف خود علم گرفت. در عرصه ستیز رجز خان حق شدم، بر فرق شام تیر عمود فلق شدم، مغموم و دل شکسته و رنجور و خستم، در جرفنای درد عمیقی نشستم، پاییز بی کفی نفسم را گرفته است، بغضی گلوگه جرفم را گرفته است، دیگر بس است هرچه دو پهلو سرودم، من ریز خار سفره ناکس نبودم، من
دیگر بس است هرچه دو پهلو سرودم، من ریز خار سفره ناکس نبودم، من وامدار حکمت اسرارم ای عزیز، من در طریق حیدر کرارم ای عزیز، من از دیار بیهقم از نسل سربدار، شمشیر آب دیده میدان کارزار، ای بیستون فاجعه فرهاد می شوم، قبضه به دست تیشه فریاد می شوم، تا برزنم به کوه سکوت و فغان کنم، رازی هزار از پس پرده عیان کنم، دادی چنان کشم که جهان را خبر شود، گوش فلک ز ناله بیداد کرد شد. در شهر هرچه می نگرم غیر درد نیست، حتی به شاخ خشک دلم برگ زرد نیست، اینجا نفس به هنجر انکار می شود، با صد زبان به کفر من اقرار می شود، با هر اذان صبح به گلدسته های شهر هر روز دیو فاجعه بیدار می شود، اینجا ز خوف خشم خدا در دل زمین دیوار خانه روی تو آوار می شود، با ازدحام این همه شمشیر تشنه لب هر روز روز واقع تکرار می شود. آخر چگونه زار نگریم برای عشق، وقتی نبود آنچه که دیدم سزای عشق، دیدم در انزوای خزان باغ عشق را، دیدم به قلب خون غزل داغ عشق را، دیدم به حکم خار به گلها کتک زدند، مهر سکوت بر دهن قاصدک زدند، دیدم لگد به ساقه امید میزنند، شلاق شب به گرده خورشید میزنند، دیدم که گرگ بره ما را دریده است، دیدم خروس دهکده را سر بریده است، دیدم هبل به جای خدا تکیه کرده بود، دیدم هبل به جای خدا تکیه کرده بود، دیدم دوباره رونق بازار برده بود، دیدم خدا به قربت خود زار میگریست، در سوگ دین به پهنه رخسار میگریست، دیدم هر آنچه دیدنش اندوه و ماتم است، باز این چه شورش است که در خلق آمد. از بس سرودم و نشنیدید خستم، از بس سرودم و نشنیدید خستم، من از نگاه سرد شما دل شکستم، ای از تبار هرچه سیاهی سرشتتان، رنگ جهنم از تمام بهشتتان، شمشیرهای کهنه خود را رها کنید، از ذوالفقار شاه ولایت حیا کنید، بیشک اگر که تیغ شما ذوالفقار بود هر چهار فصل سال همیشه بهار بود. اما به حکم سفسطه بیداد کرده ای، ابلیس را ز عشق خدا شاد کرده، مردم در این سراچه به جز باد سرد نیست، هر کس که لاف مردی خود زد که مرد نیست، مردم حدیث خوردن شرم و غی حیاست، صحبت زهد که حرمت والای کبریاست، مردم خدا نکرده مگر کور گشته اید، یا از اصالت خودتان دور گشته اید، تا کی برای لقمه نان بندگی کنید، تا کی به زیر منتشان زندگی کنید، اشعار صیقلی شده تقدیم کس نکن،
گل را فدای رویش خاشاک و خف نکن. اشعار صیقلی شده تقدیم کس نکن، گل را فدای رویش خاشاک و خس نکن، دل را اسیر دلبر مشکوک کرده ای، در درین ثار ره خوک کرده ای. آزاده باش هرچه که هستی عزیز من، آزاده باش هرچه که هستی عزیز من، حتی اگر که بت بپرستی عزیز من. اینان که از قبیله شوم سیاهی اند، بیرق به دست شام غریب تباهی اند، گویند این عجوزه شب راه چاره است، آبستن سپیده صبحی دوباره است. ای خلق این عجوزه شب پا به ماه نیست، آبستن سپیده صبح پگاه نیست. مردم به سحر و شعبده در خواب رفته ای، در این کویر تشنه پی آب رفته اید. تا کی در انتظار مسیحی دوباره اید؟ تا کی در انتظار مسیحی دوباره اید؟ در جستجوی نور کدامین ستاره اید؟ مردم، برای هیبت من آبرو نماند، فریاد دادخواهی من در گلو نماند. اینان تمام هستی ما را گرفتند، شور و نشاط و مستی ما را گرفتند، در موجخیز حادثه کشتی شکسته است، در ما غمی به وسعت دریا نشسته است، در زیر بار قصه رمق ناله می کند، از حجم این سروده ورق ناله می کند. اندوه این حدیث دلم را به خون کشید، عقل مرا دوباره به طرف جنون کشید. حل من مبارز از بن دندان برآورم، رخش غزل دوباره به جولان درآورم. برخیز برخیز تا به حرمت قرآن دعا کنی، برخیز تا به حرمت قرآن دعا کنیم، از عمق جان خدای جهان را صدا کنیم. با ازدحام این همه بت در حریم حق، فکری به حال قربت دین خدا کنیم. در سوگ صبح همدم مرغ سحر شویم، در صبر غم به سرو بلند اقتدا کنیم. باید دوباره قبله خود را عوض کنیم، با خشت عشق کعبه ای از نو بنا کنیم. جای طواف و سجده برای فریب خلق، یک کار خیر محض رضای خدا کنیم. در انتهای کوچه بنبست حسرتیم، باید که فکر عاقبت از ابتدا کنیم، با این یقین که از پس یلدا سحر شود، با این یقین که از پس یلدا سحر شود. برخیز برخیز تا به حرمت قرآن دعا کنیم.